سلام دوستای عزیز، با امید ازی که همه‌تان جور صحتمند باشین در این وقتای سخت، سرد و کرونایی. خوش آمدین با برنامه نگینها با من مهناز عالم. برنامه امروز ما در یک روز بسیار جالب قرار دارد که روز اول آنلاین لرنینگ بود برای تمام شاگردای آنتاریو. از خاطر که نمره کرونا متاسفانه بلند شده رفت، امروز ما مجبور شدیم که به مکتب پس بر نگردیم از طریق خود مکتب که ما بریم اونجا درس بخوانیم، بلکه مجبور شدیم که از طریق آنلاین بخوانیم. و امیدوار هستم که شما اینمی تانستین که از طریق از آنلاین ساین این کنین، از خاطر که بسیار مشکل است به نظر من. دیگه با امیدی که تانستین ساین این کنین و درسایتان به خوبی خوانده باشین. در برنامه امروز ما راجع به دو چیز مهم گپ میزنیم و براتون نسومی هفته برنامه نگینها را نشان میدم که در مجموع ما 3 بخش می داشته باشیم. بخش اول ما راجع به زیسته که ما چی یاد گرفتیم در سال گذشته که 2020 است و قبل از این که ما ادامه بتون میخوایم که سال نو 2021 برای همیتان تبریک بگویم. خداوند این سال پر از خوشی و ساعت جورتان بخش دوم ما راجع به اختراع یک چیز بسیار جالب است که مطمئن هستم در رخصتی هایتان خورده باشین. کپ کیک. سلام خداوند یکتا، برنامه امروز آغاز میکنیم. ما چی یاد گرفتیم در سال 2020؟ سال 2020 یک سال بسیار پر از جگرخونی و غم بود برای بسیار زیاد مردم و این سال بسیار سخت بود که مطمئن هستم هیچ وقتی سال 2020 تا شما فراموش نمیکنین. این وقت کلان بودین این سال یاد میکنین، میگین که در این سال بسیار زیاد کم باشه. اما ما چند چیز یاد گرفتیم از سال 2020. اولینش که ما در فکر یکدیگر هستیم. ما کمک کردیم به فود بانک ها تا که غریبا گرسنه نباشن. ما در فکر خانواده خود هستیم و ما از خاطر که در خانه بودیم زیادتر دل ما شد که امروی مادرها و پدرها خود وقت سپری کنیم و بیشتر امروی زوا صحبت کنیم و گپ بزنیم. و مطمئن هستیم که در چند ماهی که ما در خانه بودیم ما یک ذره زیادتر یاد گرفتیم راجع به دین خود و کلچر خود و ما یک چیز دیگر فهمیدیم که ما در فکر همسایا و نفرایی که در منطقه ما هستن در فکر از ما هستیم. از خاطر که من زیاد دیدم که همسایم برای همسایای پیرم گرفتن و سودا خریدن برشان و در پشت اینمی دروازهشان ماندن تا که در هوای سرد یا در هوای گرم یا هر هوایی که بوده باشه، میکروب بود، کرونا بود، برشان جای هم نبود بیرو و برشان کمک میکردن. ما دیگه چیز یاد گرفتیم که تنها بودن میتونه که اینمی تکلیفای روانی را و تشویشات زیاد بسازن. من هیچ وقت فکر نمیکردم که یک امکان میداشت، اما من فکر میکنم وقتایی که اینمی کرونا لاکداونش گفته از این مردم نو شروع شد، ما در قرنطین بودیم که زیاد از دوستایم بسیار جگرخون بودن و یک دوست من مجبور شد که با تراپیست صحبت کنه از خاطر که احساس تنهایی و جگرخونی اگرچه که مادر پدرش همراهش بود اونمو احساس داشت و من فکر میکردم که خب من در خانه تنها باشم همراه مادر پدرم من آرام میباشم. اقدر نه، من زیاد تشویش کردم راجع به اعضای دیگه خانواده‌ام که یا چطور میشن، اگر یا صحتمند هستن یا نه، یا امن هستن یا نه.
دیگه چیزی که ما یاد گرفتیم از سال 2020 است که ما باید است که سیستم دفاعی بدن بسیار قوی داشته باشیم. من فکر نمی کردم که قدر زیاده که در سال 2020 من یاد گرفتم راجع به صحتمند بودن و قدر که من راجع به صحت خود شروع کردم فکر کردن در سال 2020 من در هیچ سال کرده باشم. اگرچه که من فقط 12 سال هستم، در سال 2020 واقعا من یاد گرفتم که چه قسم از خود مواظبت کنم. چطور؟ یعنی خوردن چیزایی که ویتامین سیش بلند است. اگر ترش بوده باشه و بدمزه بوده باشه من خوردم از خاطر که میفهمیدم که سیستم دفاعی بدن باید از قوی باشه تا که مرا کرونا نگیره و مطمئن هستم که چندین نفر دیگه و زیاد مردم دیگه اینمی گپ یاد گرفتن در سال 2020. یک چیز دیگه رو یاد گرفتیم دوستای عزیز که هر چیز یک دم میتونه که تغییر کنه. من این میاله برتان یک قسم میگم. روز پنجشنبه بود دوستای عزیز که من از مکتب برآمدم. مادرم مرا گرفت می آورد خانه و موضوع آمد سر اینمی کرونا که اساس دادم نمو وقتا یک چند نفر در مکتب ماسک می پوشیدن و من گفتم که مادر جان آلیا چرا قد جدی میگیرن؟ مادرم گفت که امروز 17 دانه کیس در انتاریو شد. یک دم ما فکر نمیکردیم که کل جای بسته میشه. ما مدیم پس به خانه. من در سر میز بودم کارخانگی خودم میکردم که در خبرها یک دفعه اینمی ایژوکیشن مینیستر انتاریو آمد، آقای استیون لچه، و اعلان کرد که مکتبا برای 2 هفته بسته می باشن. یک هفتهش خب یاد مارچ بریک بود و یک هفته دیگه زیاد کرده بودن مارچ بریک از خاطر کرونا و اینمی گپارا دولت رای گروپ سی خود مشوره کردن و آخر به این تصمیم رسیدن. اولش خب میفهمیدم که مارچ بریک بود سر از دوشنبه، اما من فکر نمیکردم که یک دم کل چیز تغییر کنه. ما در لاکداون باشیم که نتونیم اقدر از خانه برایم، مجبور شدیم که از مکتب بانیم و از طریق آنلاین بخوانیم. مادر جانم و پدر جانم کار نرن، از طریق آنلاین پدر جانم کار کنن. بسیار کارهایی شد که من فکر نمیکردم واقعا میشدن. و یک هفته بعدش وقتی که خود پریمیر در تلویزیون آمد و گفت که ما در یک حالت ایمرجنسی قرار داریم که کل چیز بسیار جدی باید از گرفته شود، چی دروغ بگویم من ترسیده بودم. دیگه این براتون دوستای عزیز نشان میده که چطور یک دفعه کل چیز میتونه تغییر کنه و ما ایره از سال 2020 یاد گرفتیم. What did we learn from 2020? My friends, we learned a lot from the year 2020. 2020 will be a year we will never forget. No matter how old we are definitely going to remember the year 2020. Yes, there will be some memorable moments, but the year 2020 itself will never be forgettable. And we learned many things from this year. The first thing is that we care about each other. How did we see that? We saw people donating to food banks. I personally found that we learned about how much we care about our family members. And definitely, I am sure that when you were home in lockdown, you started to have a better bond with your parents and your siblings because you actually wanted to talk to them and learn more about them or learn more about things that they enjoy. And we also learned that we care about our family because, you know, we always check up on our family members to see how they're doing during this tough time because we can't see them. And another thing we learned was
that we care about the community. We saw people like neighbors getting groceries for their elder neighbors and just putting it near the door, knocking the door, and that's it. The elder doesn't have to go outside during the very unsafe time and get groceries for himself or herself, which was very kind of the other neighbor. We also learned that isolation can create anxiety and depression. I never thought that being alone would actually cause this, but I noticed how some of my friends were very upset, and one of my friends even had to talk to a therapist because she just had so much anxiety in her brain, not because of what was going on in the house, but because of, will we ever get better? Will the world stay like this forever? How are my family members doing? All types of questions in their mind. And I also started to have a little bit of anxiety. I'm not going to lie. It's not an illness. It's nothing to be scared of having because it's normal. We're all human. I was scared about the health of my family members, but I was able to solve that anxiety because I was able to talk to some of my family members and see how they were doing, if their health was okay, and stuff like that. We also learned that we need healthy immune systems. I never thought that I would learn so much about health, and I never thought that I would start taking care of my body like as much as I did in 2020. By this I mean I started having more vitamin C rich foods to help me have a very strong immune system. And that was going to help me not get this virus at all, not get a cold, not get a flu, stay safe from all these things. And I believe that many people learned a lot about health and taking care of their bodies in 2020, which was very good. We also learned how to stay calm when everything suddenly changes. Everything changed dramatically and very quickly in 2020. I'm going to share my story with you. It was a Thursday. I was being picked up from school, and it was before the March break. And during that time, some of my fellow schoolmates, they were starting to wear masks because COVID was getting a little more, I guess you could say, out there during that time, and cases were slowly starting to rise in Canada. And I was talking to my mom about it, and she's like, Ontario had 17 cases today. Did you know that? And I was like, no. And the other days it was a lot less, so I started getting a little scared. We went home. I was sitting on the dining table doing my homework when the news came on, and it was the education minister, Mr. Stephen Leche, and he said that it's going to be an extended March break and that we will be doing our studies online. And at that point, I wasn't really sure how I was feeling. I was very scared because, COVID, it's an illness. However, I wasn't expecting that a week later from that announcement, that huge announcement that we were actually going to stay home an extra week, which I was not thinking about. A week from that, the premier would come on TV and say that we are in a state of emergency and that everything would suddenly be so strict. My parents would have to do their jobs from through online, and I would have to study online and not be able to go to school. I was not thinking that was possible, and that really shows to you all that everything can change overnight. Everything can suddenly change, and you will not have control under how the situation is taken.
was the segment. حالا دوستای عزیز ما یک وقفه کوتاه میگیریم و برمیگردیم. خوش آمدین. بعد از وقفه برگشتیم و بخش دوم ما راجع به اختراع یک چیز است که مطمئن هستم شما زیاد خوش دارین خوردنش و مطمئن هستم که مادر و پدرایتان در فکر ساعتتان است و قدر زیاد از این چیز برتان نمیگیرن. و این چی است؟ کپ کیک. کپ کیک اولین دفعه که این کلمه استفاده شده بود در یک کتاب پخته کردن بود و این کتاب از الیزا لسلی بود به نام رسید در سال 1828 و کلمه کپ کیک برای دو قسم کیک استفاده می شد. اولش یک کیک که در یک گلاس پخته می شد. در سالهای گذشته پیش از قرن 19 داشای امروزی وجود نداشت و داشا نمی تانستن که کیک در پتنوس کلان پخته کنه بدون سوختندنش. از او خاطر کیکا در گلاسکای خرد پخته می شدن و از اینمی خاطر کپ کیک اینمی کلمهش کپ کیک چه قسم اختراع شد اینمی کلمهش از خاطر که در گلاس پخته می شد. استفاده دوم از این کلمه برای یک کیک است که موادش اندازه میشه و وزن نمیشه. در وقتای گذشته اینمی مواد یک چیز که پخته میشد همیشه وزن میشد و اندازه نمیشد و پاوند کیک اونمو کیک گفته میشه که کل موادش وزن میشه و کپ کیک برای یک کیک است که موادش اندازه میشه امرای یک قاشق امرای یک گلاس. در سالا این کپ کیک به نام کیک 1 2 3 4 و به نام کورتر کیک شناخته میشد از خاطر که فقط 4 چیز ضرورت بود تا که کیکا را پخته کنین که آرد، بوره، تخم و مسکه بودن. و چرا با نام کیک 1 2 3 4 شناخته می شدن؟ از خاطر که 1 گیلاس مسکه استفاده می شد، 2 گیلاس بوره، 3 گیلاس آرد و 4 دانه تخم. کیکای کپ کیک اقدر مزه خاص ندارن، بسیار ساده هستن و رنگ زرد دارن و کیکای پاوند بسیار نرم هستن. مثل کیک پاوند واره اقدر نیست از خاطر که کیک پاوند زیادتر مسکه استفاده میکنن. من دوستای عزیز در گلاس پخته کردم با زیاد مشکلات یک دانه کیکه که نشان بده برتان که چی رنگ بود اینمی کیک و اینی کپ کیک های امروزی است دوستای عزیز که قسمی که میبینین فقط کیک است و در سرش کریم است. ایره از فود بیسیک گرفتم، میخواستم برتان کپ کیک های را نشان بدم که مطمئن استم امرایش آشنا هستین. I would now like to share with you the invention of cupcakes. The word cupcake was first used in a cookbook by Eliza Leslie in 1828 called Receipt. The word cupcake had two uses. The first use was for a cake that was baked in a cup, and the word cupcake came from what it was baked in, which was a cup. And in previous years, before the 19th century, cakes were baked in cups because the modern day oven did not exist, and modern day ovens are able to bake cakes in big pans without burning them, but then in previous years ovens were not capable of that, so that's why cakes were baked in cups. The second use was for a cake whose ingredients were measured in previous years. Cake's ingredients and also just any dish that was cooked or baked
the ingredients would always be weighed and not measured in a cup like we do today. And cupcakes are cakes which its ingredients are measured, like I said. So these cakes were known as 1, 2, 3, 4 cakes or quarter cakes because they only needed 4 ingredients, which were butter, sugar, flour, and eggs. They were called 1, 2, 3, 4 cakes because they only needed 1 cup of butter, 2 cups of sugar, 3 cups of flour, and 4 eggs. The cake itself was very plain and was yellow in color. It didn't have a very outstanding taste. By this I mean it wasn't a very special thing where you'd taste the cake and you'd be like, wow, it's delicious. So remember that pound cakes are cakes whose ingredients are weighed, and cupcakes are cakes which its ingredients are measured. And I have baked for you a cake in my cup here because I wanted to show to you what the cupcake looked like in previous years. And as you can see, it's yellow, and when I tasted it, it didn't really taste like much. And this is the modern day cupcake, my friends. I got this from Food Basics. I just wanted to show to you all what you're probably familiar with the cake and the cream on top. حالا دوستای عزیز براتون اسامی هفته برنامه نگینه ها رو نشان میدم. این یک سنبقه است و بسیار رنگای مقبول استفاده کردیم، رنگای رینبو دیگه، و در سرش یک دانه گیلاسک است و در سر گیلاسک یک دانه مرغک چیچونک است. و من چرا این مرغک رسم کردم سر اینمی گیلاس؟ از خاطر که براتون میخواستم نشان بدم که سنبقه ها عموما از چیز متوجه نمیشن و من چرا گیلاس رسم کردم؟ از خاطر که امروز برنامه ما راجع به چی بود؟ راجع به کپکیک. خدا کنه خوشتان آمده باشه. اگر خوشتان آمد لطفا لایک کنین در صفحه فیسبوک نگینه ها، و اگر هنوز لایک نکردین صفحه فیسبوک نگینه ها را حتما لایک کنین. This is the Neginaha drawing of the week, my friends. It is a turtle, and on top of the turtle we have what? We have a cup. And on top of the cup, what do we have? We have a bird. Now, why did I draw the bird? Because I wanted to show that turtles don't really pay attention to things and don't really notice things. And why did I draw the cup? Because our show this week was about cupcakes. If you like this drawing, please like it on our Neginaha Facebook page. And if you haven't liked our Neginaha Facebook page, make sure to like it. خب حالا دوستای عزیز به ختم برنامه رسیدیم، اما قبل از این که ما برنامه رو ختم کنیم امروز، من میخوایم تشکری کنم از نفرایی که لایک کردن رسامی هفته قبل: کاکا نثار جان، کاکا سالم جان، کاکا مقدون جان و کاکا محمد خالد جان. و تشکر از کامنت های عزیزتان کاکا سالم جان و خاله آمنه جان. میخوایم تشکری کنم از نفرایی که نو صفحه فیسبوک نگینه ها را لایک کردن که ببخشین پیدایشان کنم: خاله آریان رضایی جان و کاکا نثار جان. تشکر از نفرایی که پروگرام هفته قبل لایک کردن در صفحه فیسبوک نگینه ها: کاکا نثار جان، کاکا مقدوم جان، کاکا سالم جان، خاله بیزی جان و کاکا محمد خالد جان. از نفرایی که ویدیوی سال نو و تبریکی سال نو لایک کردن: خاله سلما جان، خاله نسیمه جان، کاکا نثار جان، خاله بیزی جان، خاله آریان رضایی جان، خاله زحل جان، کاکا سالم جان، خاله نازی جان، کاکا مقدوم جان، خاله سرا بارک جان، کاکا سعید نظیف جان. و تشکر از کامنتایتان کاکا مقدوم جان، کاکا اشرف ایمانی جان که بسیار تشکر از اینکه برنامه ما را اسپانسر کردین، و بسیار تشکر از توفیق عزیزتان بر سال نو دوستای عزیز: کاکا
ایمانی جانم برای من یک آیپد گرفت که بسیار خوشم ساخت و میخواستم از طریق برنامه برتان یک تشکری دیگه بتم. و خاله سلما جان، کاکا نثار جان و کاکا سالم جان. از دوستایی که عکس صفحه نگینه‌ها را که عکس خودم بود عکس لایک کردن: کاکا ایمان، یعقوب جان، کاکا نثار جان، خاله بیزی جان، کاکا سالم جان، کاکا سعید نظیف جان، کاکا زاید جان، کاکا محمد خالد جان و خاله سرا بارک. حالا من چرا کلتان خاله و کاکا گفتم؟ اولش که کلتان نه من قبول میکنم به صفت خاله و کاکایم از خاطر که کلتان از من که کلان هستین، و دومش ای که کل هموطنان عزیزم که از من که بزرگتر هستن ما واره به صفت یک کاکا و یک خاله صدا میکنم. خب اگر برنامه ای هفته نگینه ها خوشتان آمده باشه، اگر خوشتان آمده لطفا نظریاتتان برای ما بگوین در صفحه فیسبوک نگینه ها، و اگر کدام چیز فکر میکنین که خوبتر میتونه اجرا شود در پروگرام ما لطفا برای ما بگوین. لطفا برنامه نگینه ها را دوشنبه شب ساعت 6 بجه از طریق تلویزیون جهانی امید 24 فراموش نکنین. و یک خبر دیگه میخواستم بگویم که ای زیادتر برای نوجوان است، از خاطر لطفا مادرها و پدرها جمع کنین اولادایتانه. من تصمیم دارم که در روز پنجشنبه این هفته من یک صفحه اینستاگرام برای نگینه ها شروع کنم. ما یک چیز متوجه شدیم دوستای عزیز در صفحه فیسبوک ما که کلش کلان است که صفحه فیسبوک من لایک کردن و قدر زیاد نوجوان نیست. و یک گپ دیگر متوجه شدیم که نوجوان ها زیادتر از چی استفاده میکنن؟ از اینستاگرام. از او خاطر ما یک صفحه اینستاگرام هم واز میکنم به نام نگینه ها. از او خاطر روز پنجشنبه بعد از ظهر منتظر باشین و آماده باشین که صفحه اینستاگرام ما را فالو کنین. حالا نگه دارتان.